خانم جون براتون آب یا چای بیارم؟ نه هیچی نمیخوام. اینو نگاه کن. این چیه؟ کارت عروسیته. چی؟ ما قرار ازدواجت با شاهمیر رو گذاشتیم. بگیرش. همین الانم بهشون زنگ بزن و بگو تصمیمتو عوض کردی. من همچین کاری نمیکنم. اگه این کارو نکنی یادم میره که من و تو یه نسبت خونی با هم دیگه داریم. الانش هم یادت رفته، چون اگه یادت بود نمیذاشتی که من اینطوری خون گریه کنم دختر. من اشکتو در آوردم ولی تو خونه اعتماد منو ریختی بابا. به خاطر فامیلات این رابطمون از بین بردی بابا. رابطمون خیلی با ارزشه هوری، ولی خانواده از زندگی هم با ارزش داره. برای همینه که آدم برای نگه داشتن خانواده‌اش از زندگیش مایه میذاره. ولی تو نگذاشتی زندگیمو بفهمم، نگذاشتی این رابطمون ادامه پیدا کنی. باشه من مشکلی با اون قضیه ندارم، فقط از این ناراحتم که تو رو همه چی خودم میدونستم. همه چی بابا، همه چی خودم. ولی الان دیگه چیزی ندارم، فقط یه جسم ازم مونده. اگه خواستی به هر روشی منو مجبورم کنی، اون جسمم خودم خلاصش میکنم. شعلا شفی چی شده؟ حالت خوبه؟ خوبی؟ بابا صفورا بودو قرص آقا رو بیار. صفورا زود باش دیگه. کدوم گوری هستی؟ قرص رو بیار. حالت خوبه؟ آره بده ببر. بخور آروم باش.